که امارت اسلامی افغانستان خدا نخواسته مخالف اهل تشیع است. یک گپ داعشی را ندارد و در هر جایی که به هر کس تکلیف رسیده را به خلفای راشدین احترام داره، به امهات المؤمنین احترام داره و مجاهدین امارت اسلامی داعشی را ندارد و در هر جایی که به هر کس تکلیف رسیده او را باید بشنوه که امارت اسلامی افغانستان نظریه داعش